وقتی ازدواجمون قطعی شه من همون کاریو میکنم که تو میخوای. ببین گلناز، من خیلی خوب، دیگه باید برم. रूठी हुई मुझसे यूं मेरी जिंदगी क्यों खोई हुई जाने कहाँ मेरी हर खुशी क्यों किसे अपना कहे कोई अपना नहीं कैसे जीना امجد پسرم، نمیدونی چقدر خوشحال شدم که اومدی اینجا عزیزم. چی شد که یاد خالت افتادی ها؟ خاله اومدم از اون پراته‌ها که درست میکردین بخورم. نمیدونین چقدر هوس کردم. امجد، خب قبل اینکه بیای زنگ میزدی که همه چیشو آماده میکردم و درست میکردم تا همین که میرسیدی داغ میخوردی. میرم درستش کنم، تو هم برو اونجا بشین تا من برگردم. با خیال راحت درست کنین، اصلا عجله ندارم. خوبه؟ میرم الان سری درست میکنم بخوری بشه. در بازه، بیاین تو. ای بابا، میگم در بازه، بیاین تو دیگه. ای بابا چی؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم تو رو ببینم دردانه. نه امجد، مامان خونه است. تو برو بیرون بشین ها، منم میام بیرون پیشت. خب خونه باشم، مگه حرف زدن جرمه؟ خیلی خوب، اما ای بابا چرا اینقدر میترسی؟ خاله داره تو آشپزخونه واسه من پراتا درست میکنه، طول میکشه تا بیاد. باشه امجد، اما به هر حال اگه یه دفعه یکی بیاد تو چی؟ تو برو بیرون بشین، منم سری میام پیشت. گوش کن دیگه. واسه چی برم؟ نمیخوام مثل مهمونا تو پذیرایی بشینم. اگه مهمون نیستی چه نسبتی با هم داری؟ میام مثل شوهرت روبروت بشینم، همینجوری نگات کنم. اما خب اینجوری که نمیشه. باید بیای خواستگاری، با هم ازدواج کنیم، بریم خونه خودمون. ازدواج میکنیم؟ چجوری آخه؟ وقتی میتونیم ازدواج کنیم که تو شجاعت پیدا کنی حرف دلتو به مامانت بزنی. اومدم همینو بهت بگم دیگه. به مامانم گفتم که من فقط و فقط با دردانه ازدواج میکنم. جدی؟ گفتم جدیم. واقعا؟ مامانت چی گفت؟ اونو ول کن. من حرفمو زدم، این مهمه. این که راضی بشه کار خودمه. تو فقط بهم اطمینان کن. تو اینجا چی کار میکنی؟ من اینجا هیچی. اینجا چی کار میکرد؟ ما فقط داشتیم حرف میزدیم. عجب. بگو ببینم این چه جور حرفی بود که باید در اتاقو میبستین؟ گلناز تو چت شده؟ چرا ازم این سوالا رو میکنی آخه؟ یه چیزی بهت میگم، خوب گوشتو واکن. همه یه دخترایی که اینطوری یواشکی پسرا رو میبینن حرف پشت سرشون زیاده. آره، همه پسرا مثل عمران نیستن که.